سلام بچه، امروز میخوام بهتون بگم چجوری بفهمید کمپرسور سالمه یا نه. فصل گرما داره میاد و کم کم سوالات مربوط به کولر داره روز به روز بیشتر میشه. این مورد هم جزو موردایی بود که خیلی‌ها میپرسیدن، یعنی جزو سوالات تکراری بود که حتما باید براش ویدیو میساختم. البته قبل از اینکه بریم سراغ موضوع امروز خواستم بگم من یک کانال تلگرامی هم ساختم که به درخواست خیلی از عزیزان بود. اونجا دیگه جمع دوستان جمع دیگه، یعنی کسایی که علاقه دارن به خودرو، علاقه دارن به تعمیرات خودرو، خود تعمیرکارا، سرویس کارا اونجا میتونن بیان تو کانال عضو شن. کامنت ها هم باز هست، یعنی اگه کسی مشکلی چیزی داشته باشه میتونه اونجا مطرح کنه. خود من هستم، اساتید دیگه هستن، میتونن کمک کنن. یا اگه فرضاً کسی نیاز به تعمیری داشته باشه، چون خیلی ازم میپرسن فلان جا فرضاً تو بوشهر، تو فرضاً یزد میخوام فلان تعمیر رو انجام بدم، کسی رو میشناسید، اونجا دیگه میتونن مطرح کنن. اگه کسی باشه خودشون میگن دیگه، فرضاً من یزد هستم یا مثلا بوشهر هستم یا اهواز هستم، آدرسم هم فرضاً اینه. این کانال فکر کنم لازم بود، حالا لینکش میذارم تو دیسکریپشن، حتما برید عضو شید. اگه دوستانی هم میشناسید که علاقه دارن به حوزه خودرو، حتما دعوتشون کنید به این کانال. البته رو ویدیو هم سعی میکنم بذارم، بنویسم اسم کانالو، ولی لینکش تو دیسکریپشن میذارم. اگه روش کلیک کنید مستقیم وصل میشید به خود کانال. خب دیگه بریم سراغ این که بفهمیم چجوری کمپرسور کولر سالمه یا نه. ببینید بعضی هستن از من سوال میکنن، فرضاً میگه من یه پراید دارم، یه کمپرسور پراید دارم، هر چقدر این چیزو میپیچونم، این کلاجشو میپیچونم، ساکشن یا دیسچارج نداره. امروز میخوام به این موضوع کامل جواب بدم که دیگه شبهه‌ای نباشه این وسط، چون میدونم خیلی‌ها فکر میکنن اگه این کلاجو بچرخونن اینور ساکشن تو قسمت اس ساکشن داشته باشه، تو قسمت دی دیسچارج، یعنی کمپرسور سالمه، در صورتی که خیلی از کمپرسورها اینجوری نیستن. ببینید الان 3 تا کمپرسور اینجا ما داریم. یک کمپرسور والو L90، یک کمپرسور مربوط به مازدا 323 که با چیز تقریبا مشابه، با مال پراید پاناسونیک پراید مشابه، با مازدا تیری مشابه تقریبا. یه کمپرسور دیگه هم هست مربوط به تویوتاست. حالا این سه تا رو ما می‌خوایم با هم دیگه مقایسه کنیم ببینیم چه جور میشه. فرضاً این کمپرسور L90 نکنید یه قسمت داره دیسچارج، یه قسمت داره ساکشن. نکنید اینجا نوشته S یعنی ساکشن، اینجا نوشته D یعنی دیسچارج. دی اکثر مواقع دی هم کوچیک‌تره، یعنی دیسچارج کوچیک‌تره، ساکشن بزرگتره. ببینید دی یعنی دیسچارج، یعنی گازو میده بیرون، ساکشن یعنی میکشه. ببینید نکن من الان میپیچونم، قسمت ساکشن رو با دستم گرفتم، نکن کامل داره دست منو میمکه، اصلا دستکشمو سوراخ کرد. ببینید این ور برعکسه، این ور در واقع مثل یه پمپ از این طرف میکشه، از این طرف میده بیرون. نکنید این ور نه، این ور میکشه، ساکشنه. همه کمپرسورها اینجوری نیستن عزیزان. ببین فرضاً کمپرسور L90 اینجوریه، کمپرسور پژوها اینجوری هن، کمپرسور زانتیا اینجوری نیست، کمپرسور 206 اینجوری نیست. کمپرسورهای وریبل شما نمیتونید اینجوری تست کنید، یعنی شما در حالت عادی که اینو میچرخونید نه ساکشن دارید نه دیسچارج، خیلی ضعیفه تو کمپرسورهای وریبل. تو کمپرسورهای جدید که سیستمشون برقیه بهش میگن کلاجلس، اونا که اصلا کار نمیکنه این روش، یعنی شما هر چقدر بپیچونید نه ساکشن دارید نه دیسچارج، باید بهش برق وصل شه، بین های پرشر و لو پرشر بسته شه، بعد تازه اون دیسکی که داخل کمپرسور کج شه و شروع کنه به ساکشن و دیسچارج کردن. یعنی اینجوری نمیتونید شما تست کنید. ببینید الان بهتون نشون میدم، فرضاً این مال تویوتاست، من هر چقدر بچرخونم اینو، ببینید این دیسچارجشه، ببینید انگار نه انگار هیچ، اینم ساکنش. اصلا این دستکش منو سوراخ کرد، ولی انگار نه انگار. این کمپرسور سالمه، خراب نیست. سیستمش به این شکله، تا گاز تو سیستم نباشه، تا وقتی که کلاج نکنه. ببین اینا کلاجلس هستن، اینم شیر برقیشه که اینجاست. حالا بعضی کمپرسورها دیگه هستن، حالا فرضاً اینم بهتون نشون بدم، مال پراید پاناسونیک پراید هم میتونید به این روش L90 تستش کنید. یعنی دستتون رو بگیرید به این قسمت بپیچونید، ببینید داره دیسچارج میکنه، این ور قشنگ دیسچارج میکنه از این قسمت. یعنی
کمپرسور مزدا 323 مزدا تری، پراید پاناسونیک، دیگه ارزم به خدمت شما ال90، بخوام دونه دونه بگم پژو 405، پژو 206 هم یه سریاشون هست که چیز نداره، یعنی فشار شکن نداره، اونا هم میشه به این روش تست کرد، یعنی ساکشن میکنه چون اون سوپاپی که رو والف پلیت هست رو نداره. دیگه بخوام دونه دونه براتون بشمارم، خیلی از کمپرسورها هستن که وریبل نیستن، این میشه این تست روشون انجام داد، یعنی دستتون رو بذارید رو قسمت دیسچارج بچرخونید، اگه فشار هوا دستتون رو فشار داد رو به بیرون، مثل همین تستی که اینجا رو کمپرسور انجام دادم، یعنی سالمه. اگه نه، یعنی احتمالا یه مشکلی داره. ولی خیلی از ماشینا هستن که اینجوری نیستن، فرضاً ماشینای جدید مثل کمپرسورهای کلاجلس که مربوط به ماشینای جدیده که شیر برقی دارن، که تقریبا ماشینای 2016 به بعد اکثرا همینه. ماشینای قدیمی هم یه سری هستن مثل پراید، کمپرسور دوش اینجوریه، کمپرسور مگان هست، دلفی اینجوریه، یعنی نمیتونید تست کنید، یعنی هر چقدر شما بچرخونیدش نه دیسچارج داره نه ساکشن، باید اول گاز بیاد داخل سیستم کولر، اون دیسکو کچ کنه و بعد شروع کنه به ساکشن و دیسچارج. یعنی گاز اگه تو سیستم نباشه اصلا ساکشن و دیسچارجی انجام نمیده کمپرسور، باید گاز تو سیستم باشه که اون دیسک کچ و شروع کنه دیسچارج و ساکشن کردن. ماشینای قدیمی هم که همونجوری که عرض کردم خدمتتون، پراید هست، کمپرسور دوش اینجوری، یعنی شما نمیتونی با چرخوندن کلاج تست بگیری ازش چون که دیسچارج و ساکشن نداره تو حالتی که گاز توش نیست. مگان اینجوریه، مگان کمپرسور دلفیش اینجوریه، شما نمیتونید تست کنید. زانتیا این شکلیه، نمیشه تست کرد. دیگه ارزم به خدمت شما کمپرسور 206 اکثرا به این شکل. دیگه کمپرسورهای ماشینایی که داره دونه دونه یادم میاد، ماشینایی که همه فشار شکن دارن، ببینید فرضاً مثل زانتیا و 206 شما فشار شکنش نمیبینی چون داخل رو والف پلیته، ولی اکثر ماشینا رو به بیرونه، مثل همین که میبینید یه دونه حالت شیر برقی داره. خیلی از ماشینا هستن مثل پراید کمپرسور دو، این برقی نیست ولی همین فشار شکن رو بدن است، یا مگان اینم رو بدن است، مگان هم رو بدن همچین چیزی داره. اینا رو شما نمیتونید. ماکسیما هست، داره کم کم یادم میاد، ماکسیما هم شما نمیتونید با این شکل تستش کنید ببینید ساکشن یا دیسچارج داره یا نه. این ماشینا تا وقتی که گاز توشون نباشه شما نمیتونید به این روشی که من نشونتون دادم تستش کنید. البته ال90 هم این کمپرسور والئو هست که به این شکل میتونید اینو بچرخونید و ساکشن دیسچارج رو تست کنید که ببینید سالمه یا نه. یک کمپرسور دیگه داره، ساندنه، اون دقیقاً سیستمش مثل کمپرسور زانتیاست، اونم اگه گاز توش نباشه هر شرط که شما کلاج بچرخونید نه ساکشن دارید نه دیسچارج. کمپرسور ساندن ال90 نه والئو. خب دوستان اینم از این. امیدوارم اون سری از دوستانی که این سوال براشون پیش اومده بود که هی دائما سوال میکردن که آقا من فرضاً یه کمپرسور دارم هر چقدر که کلاج میچرخونم نه ساکشن داره نه دیسچارج خرابه، امیدوارم به جواب سوالشون رسیده باشم. پس هر کمپرسور اینجوری نیست. کمپرسورایی که فشار شکن دارن یا شیر برقی دارن به این روش شما نمیتونید تست کنی. کمپرسورایی که ساده هستن یعنی شیر برقی و فشار شکن ندارن میتونید برای چرخوندن کلاجش ببینید کمپرسور ساکشن و دیسچارج داره یا نه. ببینید دوستان این تست فنی کمپرسور بود، یعنی ببینید کمپرسور از لحاظ فنی سالمه یا نه. یه تست برقی هم داره که مربوط به بوبین هست، مربوط به این مگنتی که اینجا هست. فرضاً ببینید این کمپرسور تک فیشه، این شکلیه، یه فیش مثبت میخوره، منفیش از بدنه میگیره. شما باید یه مثبت به این بدید، یه منفی به بدنه. میبینید شروع کرد مگنت کردن. الان اگه بشه من یه تست میگیرم برای این. ببینید تستش هم خیلی راحته. نکنید قشنگ مثبت به یه سرش میزنید همون که تک فیشه، منفی اونایی که تک فیشن مثبت به همون تک فیشه، منفی به بدنه. اونایی که دو سر وصل میشه مثبت منفی به همون فیش وصل میشه. خیلی راحت مثبت میزنید به این تک فیشه، منفی هم به بدنه. الان نکنید من منفی به بدنه میزنم، این کلاج تکونی میخوره، یه صدا تیکی هم میده. ببینید به همین راحتی میفهمید که کمپرسور بوبینش سالمه و از لحاظ برقی هم کمپرسور در سلامت هست. حالا ماشینایی که کولرشون کمپرسورش به صورت کلاجلس هست مثل ماشینای جدید، ماشینای وارداتی جدید، اونا دیگه به این روش نمیتونید تست کنید. اونا شیر برقی داره، حالا داستانش مفصله، هم دستگاه مخصوص داره، هم یه روشی هست با بادک و اینا تست میکنن که حالا اگه فرصت باشه تو ویدیو بعدی کامل براتون توضیح میدم. این فقط برای کمپرسورایی که کلاج دارن، یعنی بوبین داره، راحت مگنت میکشش
شما میتونید تست کنید که این تیکر رو میشنوید. خیلی از ماشینا هم شما دکمه ایسی رو میزنید تیکی میکنه، صدا همین کلاچ هست که اون آهنرباه اون کلاچ رو میکشه به سمت پولی و اون صدا خوردن آهن رو آهنه که تیکه میکنه، یعنی کمپرسور راه افتاد. خب بچه اینم از نحوه تست کمپرسور کولر که ببینید سالم هست یا سالم نیست، هم از لحاظ فنی هم از لحاظ برقی. خیلی راحته، کار سختی نیست به اون صورت. امیدوارم از این ویدیو خوشتون اومده باشه. لطفا کانال من رو سابسکرایب کنید. امیدوارم هر جا که هستید شاد و خوشحال و دلتون خوش باشه. خداحافظ.